كما يقول سلام یک ویدیو دیگه است در سلسله تحولاتی که در افغانستان میشه و دیگه دنیا کسته تحولات را کدام لحاظ تو عمره در من این ویدیو ما کوشش کنم که پرسپکتیو روس را کسته تو کنی البته یک ریزه و موجودهش کسته درباره ازی کسته ما اگر انشالله زندگی بود مزید ویدیو کسته این دپت کسته جور برای دیگه استایش لیکن چرا که مقصد از ماست که یک ریزه ویدیو باشه اینج کسته صرف موجوده که موست ریسنت پرسپکتیو از اور کسته مواد موجوده درباره موجوده حالات کسته تو خودم زو سلسله کسته یک توییتی چیزر کسته مو شما طرف بله اسکرین خو میگردین از AFP نیوز ایجنسی کسته ما انتخاب کردم که منی زو بیانیه فارن منیستر یا وزیر خارجه رشیا کسته سرگئی لاروف را کسته منی زو نشر کرده. سرگئی لاروف گفته که روز پنجشنبه گفته که مزاحمت خلاف طالبان در دامنه پنجشیر بیلی کسته یا دره پنجشیر در حال شکل گیری است و این مزاحمت را کسته وایس پرزیدنت امرالله صالح و مدر کسته بچه مشا مسعود کسته احمد مسعود کسته در ایرا فرماندهی من یا اور کسته لید من. خب من ازی کسته معامله خواهیم من یک ریزه بریک بگیرم و دو کامنت کسته اینج کسته پیش کنم. یک کامنتی است که ای توییت بسیار اهم است از لحاظ که یک کسته پرسپکتیو رشیا یا نگاه رشیا کسته در بله تحولات افغانستان نشون میده و این است که رشیا کسته نه صرف مزاحمت در وقتی که یک وزیر خارجه درباره توییت منه مطلب است که او نه صرف کسته سپورت منه و شاید کسته دیستم داشته باشه منه شکل گیری زی کسته و ایر کسته اونا استعمال کنه د عنوان احرام فشار د بله زی نو رژیم که در کابل آمده که اگر مطلب ازی نی است که اینا کسته قد نو رژیم کسته شاید ساز باز نکنه لیکن مطلب ازو است که اینا میخواه یک रेजिस्टेंस मूवमेंट कस्ता शक्ल बगैरह और सपोर्ट करना वो कस्ता जिंदा होना या जान दश्ता बाशा ताकि अगर नौ रजीम मुताबिक खास तहाइज ना अमल न कर दिया कि कोशिश कर के मफादात अज नारा नुकसान बिरसना होना बेतना और दैनवानी एज लिवरेज कस्ता द खिलाफ ना कस्ता इस्तेमाल बेतना खो ये किसी चीज़ است कि माक तुम ये ट्वीट कस्ता नजर मा एमत के कमेंट बिदम दुमने से کامنت که ما میخوایم درباره ازی کسته امپورتنت است و پوزیشنی امرالله صالح است منیزی کسته وزیر خارجه رشیا کسته امرالله صالح را از وایس پرزیدنت افغانستان هی نام کرده. دیگه این پوینت است از خاطر این پوینت است که ما موربله نکست توییت کسته می توییت شما پیش میگردین منیزی کسته یک صحافی از ایران اینترنشنل در نام تاج الدین سروش کسته او کسته یک فوتوار کسته نشر کرده که او کسته از منی چیز است از سفارت افغانستان در تاجیکستان است. منیزی در میگردین من یک دنا فوتویی که در دست چپ است رشیا کسته چیزا کسته بخشش باشه فوتوی اشرف غنی را از صدر افغانستان کسته از منی سفارت در تامونه و مترک رسم است فوتوهای صدرا کسته نرمالی در سفارت خانه ملکه خو فوتوی زر کی تا که جایزو فوتوی امرالله صالح کسته منی سفارت ملکه نه مطلب چی است که اینا کسته دیگه اشرف غنی را کسته از صدر افغانستان قبول نداره بلکه د جایزو کسته چیزا را کسته امرالله صالح را کسته از صدر افغانستان کسته قانونی صدر افغانستان کسته قبول داره. خب این فوتو کسته بسیار اهم بود منیزی کسته لیکن ما شمور پوزیشنی وزیر خارجه رشیا هم گفتم واپس بلی توییت مایم اون منی توییت ناکسته میخانه و ناکسته تا هنوز ای چینج رکسته قبول نکده. ای که او گفته وایس پرزیدنت امرالله صالح مطلب شسته که رشیا کسته تا هنوز را نو رژیم رکسته آفیشلی قبول نکده بلکه گینا رژیم که تیر شد رژیم اشرف غنی تا هنوز قبول داره و اشرف غنی را دینوانی صدر کسته قبول داره. این مطلب در نظر ما بودی ما کامنتار کسته پاس کنم نه کسته بسیار اهم است اینجا کسته مونود کنی. خب آیا ای रेजिस्टेंस रखे दरो गप शर्मिज़ना आया ये सिर्फ दहत एक बयान است कि میخواد برای نو رژیم کسته فشار بیاره یا واقعی کسته مو کو ویژوال اوییدنس کسته یا کو تصویری والا شواهد هم مو در برزی کسته که در حال شکل گیری است. خب اینج کسته یک تن ویدیو کسته می تاج الدین سروش کسته توییت کرده ما میخوایم کسته شما اونایی که چیزار فالو نه توییتر وش کرده این ویدیو رو وش کرده اونایی که وش نکرده یک ویژوال اوییدنس است که اونا کسته یک چند حصه کسته گرفتن مطابق از کسته
مطابق از توییت کسته عبدالحمید گودن کماندر از مزاحمت گروپ کسته موگه که مو سیدن ولسوالی در ترمینالوژی افغانستان یا در سیدن زیلا در ترمینالوژی پاکستان یا دیستریکت در ترمینالوژی انگلیسی کسته هر کدامش که شما خبر هستین زر فامیلیان چرکی قومها مختلف است که اکسپوز و هر کدامش کسته مختلف ترمینالوژی کسته قچی آشنایی داره. خب من یزی موقع که مو سیدن ولسوالی را در نام سه ولسوالی اندراب را کسته گرفته و مو امروز کسته طرف خنجان ولسوالی خنجان یا زیله خنجان کسته مو درو پیشروی مونی و مو کسته داینده کسته چیزا را میگری بغلان صوبه بغلان را کسته مو میگری. خب مطلب اونو توییت شی بود کسته خود ویدیو را کسته مو توخ کنی. bayrak Afg'oniston bilan Farg'ona rang bayrak Azimullah Bismillahirrahmanirrahim barakati خدا و برکت مجاهدین قهرمان ولسوالی سر ولسوالی اندرام آزاد شد برای مسئولین ولسوالی اینجا رفته رسیم چون رحمان دیگه بعدی برمان علمی قهرمانان میگیرد. خب شما کسته ویدیو رو توخ کردین منیزو کسته دویسه کسته امپورتنت ہے یکیسته که اینا مطلب پرچم را کسته بال منه مطلب مو چیزر کسته تانوز پابند کونه رژیم است نو رژیم را کسته اونا قبول نداره و دویم کسته اونا در دعوا مونه که اونا سیدن زلر گرفتن و اونا کسته در حال پیش روی است. خب ای توییتر کسته ما که شیر کردم قچمو از تاج الدین سروش بود که یک جرنالیست است یعنی ما پروفایل چرم کسته برایشم شیر کنم در نظر ما امپورتنت بود که ایر ما پوینت آوت کنم که چیزا کسته تاج الدین سروش قد ایران انٹرنیشنل کارن وی از خاطر از امپورتنت ہے که اگه که شما خبر باشین اونایی که خبر اونایی که خبر نیخ هم خبرش نه که ایران انٹرنیشنل کسته اگرچه لندن بیست است یعنی هدکوارترش کسته در لندن است لیکن اونرز از نا کسته دایرکترش کسته همه تا دایرکترش کسته قد چیز است سعودی باشنده یک ودانه نام عبدالکریم کسته و ای قد تیوی سعودی کسته العربیه تیوی کسته بسیار کلوز کانتکت دارم. در نظرت ما بود که مای پوینتر نوت کنم تاکه شما خبر باشین که سورس ازی توییت کی است و ای آدمار که ما ویدیو شیر کردم چرا توییت ایزو کسته چه قصد کرده ولی یعنی اونایش دیگه خودانچم کسته برایش کسته فیصلش خودانچم کنن. خب ما بوری کسته یک طرف ایسه دیگه کسته شما توییتر روش کردین یک ایسه دیگر هم کسته ما میخوایم شیر کنم کسته دواره نیوز است که ما میخوایم برایشم شیر کنم. اول کسته ما میخوایم از رشیر کسته کنم یعنی نیوز کسته از نیویورک تایمز است شما برای اسکرین کسته میگنین منیزو کسته در آور مگه که اموتر که افغانستان کسته حکومت که کولپس بنا ماسکو کسته یا رشیا کسته یا روس کسته چارجی سنترال ایشیا کسته میگره دیگه. خب خلاصه گپ منیزی کسته دیتیل چه که خودونشون میخواستن بخوان خودونشون بخوان چرا که ویدیو کسته دور دراز میشه لیکن ما خالی میخوایم مو کامنت خوریم چه کسته پاس کنم که در نظر از ما امپورتنت است و کامنتی است که رشیا کسته بسیار یک های پروفایل کسته ملیتری اکسرسایز کسته منی تاجیکستان و ازبکستان کت خاص طور پر دمنی تاجیکستان کسته دیگه مقصد از ناست که چیزا کسته طالبان نشو بده که مو کسته این کسته تیار است منیزی ملکا تاکه د دماغ از نه که منی چیزا نه منیزی ملکا کسته اونا دخل اندازی نکنه و وجه ازی پیشگی تیاری یا مطبی اختار یا وارنینگ که ناترویز ملیتری اکسرسایز میده از خاطر ازی است که هم تاجیکستان کسته هم ازبکستان کسته یک هیستری زیر داره که منیزو کسته اسلامیستای تاجیک دمنی تاجیکستان کسته اسلامیستای ازبک کسته دمنی ازبکستان کسته کوشش کرد که حکومتار چپا کنه و همو ترکیم روز طالبان حکومت کابل گرفته اونا کسته میخواست چیزار کسته حکومت تاجیکستان و ازبکستان را بگیره و دهیا چون باشه که
او تاجیکا که اسلامیست است امروز که من افغانستانی سه طالبان است و هم در ازبکایی که اسلامیست است اونا که هم حصه طالبان که است دیگه اونا میتونه از این سیچویشن که من افغانستان شده از اینا انکریج شونه اینا که دوباره هم حالات که است من تاجیکستان و ازبکستان که است پیش کنه. خب این سیچویشن صرف در حد رشیا و چیزا که است نیه، صرف در حد رشیا که است و تاجیکستان و ازبکستان نیست بلکه برای چاینا هم که است ایم است. همونطور که شما خبر افغانستان که است نوردن ایریش که است یک ریزه یک کوریدور داره بسیار امپورتنت کوریدور در نامی وخان کوریدور که است مو ایسته که سر افغانستان است چیزا که است او ایسته که است چاینا چه باردر داره دیگه اگر شما نقشه نوت کرده باشین بسیار یک ریزه چیزا است یک ریزه مختصر باردر است لیکن چرا که چاینا که است یک صوبه شی که ترک نشینه و مسلمان نشینه و ترکاره که ما غور مگی اونا که است یک هیستری داره که اونا که است خلاف چاینا جنگ منه و مردماش که است کلانیسش مهاجر شده و اون مهاجرش که است در اسلامیستا که است تبدیل شدن که اون منی سیریم شموش کردن جنگ کردن اونا که است منی افغانستان هم است دیگه از خاطر که است منی نیوز که است در زی روزا انالیسیزی بود که چاینا که است بسیار خوشحال است از شکست که مطلب امریکا خورده یا مطلب رژیم چنج که در من افغانستان شده و چاینا که است در کوشش منه که است بوره در اونچه که است منرالز اکسپلویت کنه و کوشش نکی اونچه که است می رود اند بیلت چیزی خو انیشیتیو فورکاست اکستند کنه من افغانستان هم که است و دیگه خلاصه گپ این است که رشیا چاینا چیز امریکا که مطلب افغانستان اعلام چاینا شاید او سپیس که است برای فیل کنه و ایر که است این مطلب یک چیزه یک انالیسیس که در من نیوز است البته او مو در من ازی که است این ما برایش میگن چیزا پوز کردم که من ازی ساوت چاینا مورنینگ پوست که است یک چیزی شیره یک آرتیکل که است اینجا ما برایشم شیر کردم که من ازو مگه که چاینا که است انتی ترور که است دریل که است مو میلیتری اکسرسایزز که چیزا داشته مو در که رشیا قد تاجیکستان و ازبکستان قد چاینا هم که است قد تاجیکستان من از خاطر از قد تاجیکستان من چر که تاجیکستان که است استام لمبترین بارڈر که است قد افغانستان در طرف نورد که است که او بارڈر شامل 835 مایل یا 1344 کیلومتر که است میشه دیگه موضوع خاطر که است این میلیتری اکسرسایز که در چاینا منه ای که است یک پیغام است اون در که رشیا مطلب یک رزिस्टेंस که است در اونجی چیزا منه سپورت منه یا بیکینگ منه و هم در میلیتری اکسرسایز که در تاجیکستان برای طالبان که است در پیغام رای منه و اونار که است در موگه که اگر نه مفاد از نار نقصان داد اینا که است میتونه از لیوریج که است اونها استعمال کنه چاینا خو فی الحال د زو لیول نرفته که مطلب یکو دنا مخالف چیزا که است یک مزاحمتی گروپار که است سات بده یا پس پوش استادش نه اعلانیه خو نکده بودر که مطلب اعلانیه که است در رشیا مونه البته میلیتری اکسرسایز که است یک دنا پیغام است برای نو رژیم که اونا که است د منی ملکا که است مداخلت نکنه از همون تر که ما گفتم که غرب همونطور که اسلامیستای ازبک و تاجیک د منی افغانستان است همونطور که است اسلامیستای غورم که است د منی افغانستان است که میتونه برای چاینا که است مسئله جور کنه همزو خاطر که است چاینا صرف اینجی وینر آل تک والا که است نیست بلکه از خود که است وریز داره خاص طور پر دمنی صوبه سنکیانگ دیگه همزو خاطر که است اونا اینجی میلیتری اکسرسایزز که است ایمون. خب ویدیو که است دور دراز میشه کنم من ایزی مزید کامنت کنم ما من چی که است ریستاپ منم امید منم که از نیوز و چیزا که توییتس که ما شیر کردم کم پرسپکتیو که است ازی که مطلب دیگه دنیا دولت تو منه برایشم که است یک گوشش که است گوشش معلومات افزا بوده باشه. یک جهان تشکر.